دوستان و آشنایان، بیننده های عزیز سما تیوی، به شما عزیزان، دوست هموطنان ایرانی، دوستان افغان و تاجیک، دوستان مسیحی و غیر مسیحی، به این سری برنامه های جدیدی که در سال نو مسیحی آماده و پخش میشه خوش آمد میگم. امیدوارم از برنامه اولی که در این هفته پخش شد در ابتدای هفته لذت بردید و این برنامه دوم هست که به اتفاق خدمت واعظ مشهور بین‌المللی دکتر سمی تیپیت هستیم. Very warm welcome again back to the second program on the series of Power Factor. این برنامه ها اسمش هست قدرت عظیم دعا. Well, it is such a blessing to be back here. باعث برکت و شادی زیادی که برگردیم به این استودیو. And to be able to come back into your home again and share with you about prayer. با شما ملاقات کنیم در خونه های شما و هر جایی که شما هستید. And I want to review just a little bit of what we talked about in our last یه program. مختصری میخوام بپردازم به برنامه قبلی چه صحبت کردیم. So that we can understand the true meaning and the power of prayer. بفهمیم که قدرت عظیم دعا و مفهوم این دعای مسیحی چی هست. Now, in the last program I said the greatest adventure that I've ever taken I took this morning. در برنامه گذشته گفتم که بزرگترین قدم هیجان انگیزی که تو عمرم برداشتم امروز صبح بود. And that is when I went into the presence of the living این قدمی God. که برداشتم و وارد حضور خدا شدم. And there is no greater joy, no greater adventure that you will ever take. شادی بزرگتر، آرامشی بزرگتر نیست از اونی که در حضور خدا میتونیم احساس کنیم. Than to go into His presence. وقتی وارد حضور خدای زنده بشیم. And I want to continue to teach about how to go into God's presence. و میخوام از همین مسئله باز ادامه بدم، به همین مسئله بسپارم که چطور میتونیم وارد حضور خدا بشیم. Now in the last broadcast we talked from Matthew chapter 6 and verses 5 and 6. در برنامه گذشته به انجیل به قلم متی حواری باب 6 پرداختیم. In this passage, Jesus teaches his disciples how to pray. در انجیل متی باب 6 شاگردان از او سوال میکنن چگونه دعا کنن و عیسی مسیح به اونا یاد میده. And before he really teaches them the principles and really what it is to talk to و God. قبل از اینکه اصول دعای مسیح رو به اونا یاد بده و چگونه میتونن با خداوند مکالمه پویایی داشته باشند، He gives them a word of caution. یک هوشیاری و هشداری به اونا میده. And basically what he says is don't be like these religious و اینجوری leaders. میگه مثل این عزیزان مذهبی نباشید که با ریاکاری دعا میکنن. So let's read again this passage of scripture. پس از انجیل متی باب 6 آیات 5 و 6 میخونم و اگه شما انجیل ندارید میتونید با ما تماس بگیرید با این وبسایت sammytippit.org یا samatv.org و ما میتونیم PDF فایل انجیل رو به شما بدیم یا اینکه آدرستون رو بدید به شما خواهیم فرستاد. پس انجیل متی باب 6 آیات 5 و 6 هنگامی که دعا میکنی همچون ریاکاران مباش که دوست می‌دارند در کنیسه ها و سر کوچه ها ایستاده دعا کنند تا مردم آنها را ببینند. آمین به شما میگویم اینان پاداش خود را به تمامی یافتند. اما تو هنگامی که دعا میکنی به اتاق خود برو، در را ببند و نزد پدر خود که در نهان است دعا کن، آنگاه پدر نهانبین تو به تو پاداش خواهد داد. Now Jesus basically taught the disciples don't be praying religiously. حالا عیسی مسیح در واقع به شاگردان میگه مثل کسانی که مذهبی هستند دعا نکن. And in our last broadcast we talked about what is religious praying. و در برنامه گذشته صحبت کردیم که دعایی که مذهبی نماست و اجرای مناسک مذهبیش چگونه است. And we saw there were several characteristics to a religious prayer. و دیدیم در دعایی که مذهبی است و اجرای مناسک مذهبی است یک مشخصه‌های خاصی وجود داره. First, these religious leaders were trying to impress other people. اولی مشاهده کردیم که رهبران مذهبی می‌خواستن دیگران رو تحت تاثیر You see, بگذارن. their prayer wasn't going to heaven. یه چیز بهت بگم، این دعا به آسمان صعود نمی‌کرد. Their prayer was directed at people این دعا بیشتر برای این بود که دیگران به سمشون برسن. because they were trying to prove to others
how spiritual they برای که به were. دیگران میخواستن ثابت کنن که چقدر روحانی هستن. And Jesus said, don't pray like that. عیسی مسیح گفت اینجوری دعا نکنید. When you pray, don't try to impress people. اولا وقتی دعا میکنید سعی نکنید مردم و انسانها رو تحت تاثیر You بگذارید. share your heart. You go into that private place and share your heart برید به with اون the Father. خلوتگاه زندگیتون و قلبتون رو با خداوند صمیمانه باز کنید. The second characteristic of religious praying اون نکته مهم و دوم دعای مذهبی نما اینه. was they did it out of obligation. این دعا رو انجام میدادن به خاطر احساس وظیفه. They were trying to work their way into being able to be pleasing to God. تقلا میکردن به هر نوی با جد و جهد روحانی که بتونن خدا رو خوشنود کنن. And there's nothing that any of us can do to please God. انصافا هیچ کدوم از ما کاری نمیتونیم بکنیم که رضایت خدا رو جلب کنیم. No matter how good you get, you will never be good enough for a holy, pure God. هر چه قدم تقلا کنید و خودتون رو در تزکیه نفس داشته باشید نمیتونید اون قدوسیتی که خدا میخواد داشته باشید. That's why so many people when they pray, it's such a struggle for them. برای اینکه برای بسیاری دعا کردن نماز خوندن یک باری سنگینی هست. They're trying to please God. چون تمام کوشش برای اینه که خدا ازشون راضی باشه. And you'll never please a holy و God. اینو قبول کنیم که هیچ وقت نمیتونیم خدای مقدس رو با دعای خودمون انسانها راضی کنیم. Not by your works, not by my works. ببینید کارهای شما، تقلای شما و تقلای من نمیتونه رضایت خدا رو جلب کنه. There's another way we can be pleasing to God. یک جور دیگه هست که میتونیم جلب رضایت خدا رو بکنیم. And I'll talk about that in just و a راجع moment. به این چند لحظه بعد صحبت خواهم کرد. But it was religious praying is praying out of duty and پس obligation. دعای مذهبی در واقع از احساس وظیفه و اجبار هست و اکراه. And the third thing we saw in our last broadcast was that religious praying is out of formality. و در ضمن سومین چیز نکته‌ای که دیدیم دعای این گونه در واقع یک کادبندی خاصی داره. You have to pray at a certain time in a certain position or posture. با قید و بند خاصی داره. چطور باید بشینیم، چطور زانو بزنیم، چطور رکوع بکنیم، همه اینا تعریف شده هست. And you know what I've discovered? ببینید چه چیزی رو من کشف کردم؟ I can pray anywhere, anytime. هر جا دلم بخواد، هر جور دلم بخواد میتونم با خدا حرف بزنم. You know, my father died when I was young. پدر من وقتی که من جوان بودم فوت کرد. But there's one thing I remember about my father. ولی یه چیزی راجع به پدر من به یاد دارم. My father was strong. He was big. He was very مرد tall. بلند قدی بود، خیلی قوی بود. But I remember one thing. ولی یه چیزی از اون به یاد دارم. He loved me. منو دوست داشت. And you know, when I came to my father, وقتی هر وقت می اومدم پیش پدرم I didn't have to say, can I come at this certain time? نمیگم پدر میتونم اجازه بگیرم در این ساعت خاص پیشت بیام. When I came into the presence of my هر father, وقت می اومدم به حضور پدرم oh, he looked at me and he loved me منو and he بغل embraced میکرد، me. ابراز علاقه میکرد، عشقشو نشون میداد، ابراز میکرد. I had a relationship with him. من به پدرم رابطه صمیمانه ای It داشتم. wasn't that I could say, okay, at this time and this time and this time and this time is when I'm supposed to come into your presence. پدرم نمیگفت در این لحظه و این روز و این شرایط میتونی به حضور من بیایی. No, I could come into my father's presence at any time هر وقت دوست داشتم میتونستم به حضور پدرم بیام. because I was his son. چون پسرش بودم. And I had a love relationship with و him. عاشقانه رابطه عاشقانه ای با هم داشتیم. Of a father and a son. پدر و پسر رابطه صمیمانه ای داشتیم. And that's the kind of relationship and prayer that I'm من talking در about. مورد این جور دعایی که از این رابطه نشأت میگیره صحبت میکنم. I can talk to God anywhere at any time. هر وقت هر جا میتونم با این پدر ارتباط برقرار کنم. In fact, since I've been here with you, در واقع این مدتی که با هم هستیم one of the things that I've done is gone by a little canal, a little river, and just walked and talked to یه God. رودخانه‌ای پیدا کردم و کنارش راه رفتم و با خدا حرف زدم. And it's so wonderful. چقدر عالیه. It's so natural. چقدر طبیعیه. It's supernaturally natural. فوق‌العاده غیر طبیعی است ولی طبیعی است. So we don't have to do something or have a certain formality in which we پس pray. لازم نیست در دعای مسیحی یک کادر و قیود خاصی رو رعایت کنیم. Did you know that right in the living room of your home, شما میدونستید که در اتاق نشیمن
خودتون. You can come into the presence of a living God. شما میتونید به حضور خدای زنده بشتابید. You can be seated. میتونید نشسته باشید. You can be kneeling. میتونید زانو You بزنید. can be standing. میتونید ایستاده باشید. Whatever you feel comfortable هر with. طوری که راحتید. The Father welcomes you. پدر شما رو خوش آمد میگه. He says, come into my میگه presence. بیا به حضور من. You're my child. تو فرزند من And هستی I love you. و تو رو دوست دارم And I want to have a و relationship میخوام با with تو you. رابطه ای داشته باشم. So religious praying is a formality. پس دعای مذهبی یک قیود و کادر خاصی داره. And out of everything that we've shared, probably one thing stands out in your mind. و از همه چیزایی که تا حالا صحبت کردیم یک چیزی میخوام در ذهنتون خطور بکنه. That this adventure of prayer is not religious praying. که این هیجانی که در این گونه دعا هست دعای مذهبی نیست. So what is it? پس چی هست این دعا؟ How do you come into God's presence? شما چطور میتونید به حضور خداوند بیایید؟ Now let me just say to you اجازه بدید اولا به شما بگم. that for many years prayer was this religious formality. برای من سالها این دعا یک قیود خاص مذهبی داشت. It was centered in myself. در واقع تمرکزش در من بود. But when I was a university student, ولی وقتی که دانشجو دانشگاه بودم something